زنده باشین. التماس کسایی بگو برای ما خرسک. زنده باش کاکا. توی مبارک شما. یک خرسک میزنیم برای خانم زیبا که در خدمت ما و شما بودن. زنده باشین تویتون مبارک شما. خطی عثمان جان داری دانشجویی بودن. خطی عثمان جان در دانشگاه میخوندیم بعد در خوابگاه بودیم. یکی معرکه رفتیم که معرکه مرا چاچالا و تربوز دادن آوردم که عثمان جان شف بوده. کجا شف؟ با گفت که علی چاچالا را خوردیم گفتیم تربوز هم بکشیم. عثمان گفت که تربوز علی نمیخریم. گفتم برای چی؟ گویی شب خواب میکنه کسی خوابی زور بینه سحر میخزه نقل میکنه بعد تربوز هم میخریم. گفتیم گپ نیست. شب خواب رفتیم جورا سحر خستیم با عثمان طرف ما گفت که چی خواب دیدی؟ گفتم راستی گپ خواب دیدم من میاد توفلا خریدم پاچکم از خواندم. گفت خوابیت نشید. با یا برادر دیگه ای طرف کوهستان بدخشان بود گفت که جورا جان تو چی خواب دیدی؟ گفت راستی گپ من خواب دیدم همه ماشین ما در دایره هم بالای دایره تماشا ما فلان به احمد هم خیلی گفتن گفت که خوابی تمام نشید. با من گفتم عثمان جان تو چی خواب دیدی؟ آخه من گفتم چی خواب دیدی چی خواب دیدی؟ با عثمان گفت راستی گپ من خور رفتم خواب نبود خست من تربوز خوردم. یک خرسکی بلند میزنیم به خاطر عثمان جان زنده باشه. که بزرگا چی میگه که هر کسی که حافظ خدا آواز بده هر کسی رقاصای رئیس و پولش بده گفته که پیچیندز در خدا چش سیر کنه کسی تماشا بینه چشم جر نکنه. نه نوازی بیچاره دل گرداش میسوزه. اوه تولک و دایرچی را کفای دستاش میسوزه. عرق تاجیکستان آدم ها مست میکنه بعد عرق نوشیدن پیان هنگاس میکنه. هر کسی بنگ میزنه دلش دوک دوک میکنه وقتی گیره دگذشت لبای جاش دوت میکنه. خدا خیلی آدم ها اله پشیمان شوه خونش سودا کنه محتاج آن شوه. خدا آخری کار با آسانی حل شوه کسی قرصک نمیزنه اینم خیلی کل شوه. زنده باشه توی مبارک شوه. و در اینجا سراینده خوش آواز برادر قدردانی ما سراینده ناتکرار قربانی سفرزاد حضور دارد. چمالک ها میخونه رنگی کی میخونه؟ امید جهان قربانت میشم. قربانی سفرزاد یک قرصک به خاطر برادر میزنیم. زنده باشین. مرحبا. رحیم پروداکشن.